9:30 شب اینجا اصفهان، پل خواجو، دیماه تو این سرما. بریم ببینیم چه خبره. سلام علیکم، امیدوارم که حال همگیتون عالی باشه. امشب که اینجا هستم یکی از شب‌های دیماه 1402 هست. ساعت 12 رو رد کرده و ما به اصفهان رسیدیم. اولین جایی که من میام وقتی که شب میرسیم اصفهان پل خواجوه. انقدر اینجا سرزنده است و پرشور و حاله. اول میام اینجا کم انرژی بگیریم، لذت ببریم از کنسرت شبانه و رقص و آواز و بعدش میریم حالا به کارمون میرسیم، ادامه میدیم مسیر رو. میخواستم به شما هم نشون بدم امشب، لذت ببریم با هم و کاشکی توی همه شهرها همچین شب نشینی‌های باشه و هممون لذت ببریم. با من تا آخر ویدیو همراه باشین، لایک و سابسکرایب هم یادتون نره، ممنون میشم. توی سفرهام به اصفهان هر سری ناراحت کننده ترین چیزی که برای من وجود داره این زاینده روده که میبینم خشکه و اونقدر خشک و بیابه، اصلا انگار این که هیچ وقت اینجا رودخونه رد نمیشد و هیچ آبی نبوده. الان شما نگاه کنین، واقعا ناراحت کننده است و نمیدونم.
Alaga دوستان ببینم
Thank you.